دوستا و قومای گل سلام. ریسنتلی که ما کامنت های قومار کسته میخواندم، یک چند دفعه کسته لفظای امپریالیزم کسته استفاده شد. از او پیشم کسته ما لفظا کسته زیاد وش کدادم منی قوما کسته منی دیسکشن کسته استفاده کرد و کم سے کم برداشت از ما یا فهم از ما از اینکه خواندو بود امی بود که مطلب ای گواه کسته صرف سنایی مطلب تو گو چیز شنیدی گو جای دگو کانتکست یک لفظ یا یک ترمینالوجی استفاده شده، بس تو فهم برداشت است تو کسته هر چیز که زو شنیدو بوده تو کسته مور کسته پیش مبر این مطلب زیادتر در منی مذهبی ترمینالوجی زیادتر میشه خود چون خبر استن مردم موره تیمین بر کسته میشنه یا در مجالس اینجا که میشنه مردم علما که هر چیز که دواری مذهب میگه زیادتر فهمی مردم کسته محدود دمزوی مطلب تلاش نمونه اکثر مردم کسته تلاش نمونه که خودون چی بور بیخانه کم مطلب کنچ کاوشنه کم کسته بور بیخانه کم مطلب مو لیولی فهم کسته بال بگره بس ای مطلب صرف ده حد بس مذهبی چیزا نیست مطلب ما گفتم منی مذهبی چیز پریدامیننت است لیکن بدقسمتی است که او چیزایی که مطلب دمنی تعلق شی قد اقتصاد است، تعلق شی قد سیاست است، تعلق شی قد تکنولوژی است، اینی چیز هم که است مو بالکل رنگی مذهبی چیزا ور کست مو میگری دیگه اورم که است بعض اوقات مومزو لایک مثلا تو یگو لفظ رو دگو کانتکست کش شنیدی یگو ترمینالوژی شنیدی بس تو کست مور پیش کست مبرید که دیگه کست بس نقصان ازی کست چیز است نقصان ازی تر است که مو کست یک بسیار سلکتیو یعنی مطلب بسیار یک انتخابی کست فهم از دنیا پیدانی و شما اگر لانگ ترم شنونده یا بیننده از این چینل باشین شاید شما خبر باشین که یک کلانترین مقصدی از ما اینمی است که قومار بگم که مو از این پیش که حاضر مطلب شکست که خورده و یک زوال که داشته یک کلان وجیش از خاطری بدفهمی از مو از دنیا است یعنی مطلب مو دنیا را وقتی که مو درو مینگرنی مو کست زیادتر از نگاه مذهبی کست ما تو کرده نه که ما مطلب خلاف مذهب باشم نه مو مطلب دنیا را که مو میخوای یک دنیا را در ذهن خود خود جور کده یک دنیا را تصور کده در ذهن خود خود بس مو تلاش نکیار دنیا باید مطابق خواهش از مو باشه وقتی که دنیا مطابق خواهش از مو نبود وقتی که مو مطلب منی دنیا حقیقت رو میگنی تو غنیار دنیا کسته حقیقت چی بالکل مختلف است قد عقاید از مو قد نظریه از مو قد ایدئولوژی از مو تکراو که مونه بس مطلب تو دو آپشنز است پیش است نه یکی است که یار تو حقیقت دنیا رو قبول کو و کوشش کنو بفهم که مطلب دنیا درو چطور فانکشن نه دیگه چطور اموتر که دنیا است اموتر تو اموتر بفهمی که بسیار سخت کار است و تو کوشش کنو که خود تو بچاو کنی امو ایدئولوژی که تو داری امو نظریه که تو داری امو عقیده که تو داری اگر در نظر تو ما عقاید خوبه نظریات خوبه ایدئولوژی که است خوب است تو باید قابل ازی باشی که تو پروتکت کنی لیکن اگر تو خود تو ضعیف بودی تو بدفهم بودی از دنیا تو دنیا رو سلکتیو فهمیدی هر چیزی که مطابق فهم است تو هر چیزی که مطابق نظریه برای نظریه است تو خوب د گوشه است تو خوب شنیدی د گوشه است تو خوب معلوم شد تور کست بگری و دیگه ایستش که تو نگری مطلب شسته که تو ایگنورنس دیگه نه مطلب یک تایپ جهالت دیگه مطلب تو خودتو فیلد میدی تو مطلب خود کوشش نکی از دنیای حقیقت تو تا کنی نتیجه تو تاکدوی میشه که تو قد دنیا هم قدم رفته نمیتنی و دنیا مطلب استاب نمونه برای تو کسته دنیا مای بله سرستو و تو دا اونچ کسته تو هرت میشه خب ما کسته زیاد مقدمه کسته نموگم برای دوستا کسته ما خالی میخواستم یعنی می قضیه داور شدم که مقصدی از من چی کسته ایژوکیت کدوی قوم است که یار دنیا مو ترسته مو تر تو دنیا رو بفهمی از این پیش مو پیشنن جنریشنایز مو کسته از خاطری اینم بدفهمیای کسته نقصان بال کردن جنریشن با کل مو شده پیشنه جنریشنی که بابیم بوده او جنریشن اخوان روی دروش است تازه محقق کسته چیزا که شما این روز میگنین که از اراجات پرش کسته قبضه خو نتایجی چیز است ایتنیه بوده که مطلب موقع نداشتن موقع ملاو نشتن لیکن موقع استفاده از خاطر زینت نیستن که دنیا را کوشش نکردن که بفهمن دنیا را همیشه کسته مطلب او جنریشنی که خلاف در همان رفت و کسته بسیار زیاد مذهبی بود انتهایی مذهبی بود بسیار کسته محدود ده چیزی بود ما نمیگم قوم خورخوش نداشت قوم دوست بودن قوم خوش داشتن ملک خوش داشتن لیکن دفاع نتونستن صلاحیت دفاع از مردم خو صلاحیت دفاع از سرزمین خو نداشتن چر نداشتن
از خاطر از که اونا قد دنیا هم قدم رفتن نمیتونستن. چرا قد دنیا هم قدم رفتن نمیتونستن؟ چرا که دنیای بیرو که بود مطابق عقاید، مطابق نظریات از نه رفت، اونا هم قدم قد دنیا نرفت. معنی که تو عقیده خیلی کو، تو نظریه خیلی کو، تو کلچر خیلی کو، تو فرهنگ خیلی کو، نه. مقصد از ما است که او دنیایی که تو درو موری او خاص خود یک اوزار خود داره، نه، او خاص خود یک تولز خود داره، او از خود یک تکنولوژی خود داره، یک پیسه داره، یک نظام داره، یک سیستم خود داره که تو باید قد از او بیتنی کار کنی، که تو مطلب بیتنی که مثلا ما نمیگم تو بریز نه کار کنی، ما میگم تو قد از نه بیتنی کار کنی تا که تو مردم خو پروتکت کنی، تا که تو سرزمین خو پروتکت کنی. تا که طاقتور که بودی تو د زور خود کنترل میتنی. مقصد تمام این گبار که ما در روبرش میزنم مثالای مختلف قومار میزنم، مثالای مختلف چیزا میدم که یار مو باید بفهم که در حالات دنیا چی میشه، دنیا در کدام طرف ریسته مو بفهمی تا که مو مطابق از خود پروتکت بتن. شما مش مون که بسیار طاقتور ملکای دم زیرو زار دروش میگن، بسیار طاقتور ملکا کست ولنربل است، بسیار طاقتور ملکا کست درو کست خود مردم خود دفاع نمیتونه، اقتصاد خود دفاع نمیتونه، سرزمین خود کست دفاع نمیتونه، نظریه خود کست بدنی دفاعش کست کمزوری نه. خب بهرحال ما کست این ویدیو کست محدود منم در دفینیشنی چیزا کست امپریالیزم کست و شمار مگم یار کی مثالایش هم کست موبینگرنی نه. مطلب تو وقتی که من پریش چند مثال پیش کردم شاید کست خودون شما زوات پیک منن خودون شما کست شاید کست ور اپلیکیشنی پراپرش کست تو کنی. خب و ما که مطلب ویدیو جور منم ما کست دو توقعی دیگه هم کست دارم بیلی به مقدمه شد ما دو گوارم کست بریشم کلیرفای کنم که ازی پیش گفتم لیکن باز کست دوباره ازی ریمایندر کست مگم که ما هیچ وقت 100% کست سکسس و علا کست ما توقع نمونم. مقصد از من نیست که فرض مثال اگر 100 نفر توقع کرد اور 100 نفر کست گبایز ما کست خوشی باید یا قد از ما کست اگری کنه از خاطر زی ما چرا کست ایر مگم ما از پیشم اگر شما توخ کده باشین ما میگم یار تو وقتی که دمانی دنیای بیزنسم که تو مایی مثلا تو میگی یک چیزر که مایی مطلب یک 90 تا 95% انسان ها کست ناکام میشه. حالا منی بیزنس خود چون خبری که تو نه صرف ایدیه است و تو خبر است، تو تعود امانه چرا که تو سرمایه منیش میندختی، وقت خورتو منیش میندختی، فیوچر خورتو کست قدستو وابسته منی. تو لازمی است که تو بسیار هارد تینکینگ منی، بسیار دیپ تینکینگ منی، بسیار دیپ ریسرچ منی. تو میفهم یار که ما وقت قدم زی کمیتمنت اونم تایم فیوچر ما پیسې ما سرمایه که ما میندختم خود تو کنفرم است که یار امی ایدیا که ما در برای بیزنس کدوم امی کست چانس کامیابی امزی بسیار بسیار زیاده. خود تو وقت که فول کانفیدنت بودی، اعتماد فول زیاده است، تو منی میدان بیزنس مایی تلاش هم منی، کار هم منی، سرمایه هم میندختی، مهنت هم منی، باوجود امزو کست چانس فیلیر کست 90 تا 95% است. این بیزنس ها که شما که میگن که رن میشه خب 5% از 95% چه شما نمیگنین اونایی که ناکام شده اونها آفت اف سایت دیگه پیش چیم تو که وقتی که تو ندیدی تو میگی وجود نداره دیگه. بازم خاطر که سمو چیزایی که مدرو میگن که رنینگ است اونها کامیاب اونها است که کامیاب شدن دیگه. و امی چیز که است نه من میدان تعلیم هم فیت است. یعنی شما شاید خودتون شما تجربهش میشد باشه، شما وقتی که در اسکول بودین یک بلوک دوستایشم که است از پرایمری بعد از میدل بعد از های اسکول بعد از کالج بعد وقتی تو در لیول یونیورسیتی مرسی تو اون یک بلوک غیب است. وقتی که تو فرض مثال ریسرچ نی تو در دنیای چیزا مرسی تو شاید تو یک نفر دو نفر سه نفر بخی میرسه، یک زمان تو اون هزاران نفر کسته تو قط یک جای کی کسته یا چند صد نفر قد تو کسته یک جای کی اسکول رو رفت آل تو اون کسته در چیزا کی میرسه دو نفر سه نفر. پس وقتی که ما مطلب ویدیو جور منم مقصد زمان ایژوکیشن است، مقصد زمان نیست که یار تمام مردم کس واقعی بفهمه یا تمام واقع قد زمان اگری کنه یا تمام مردم کس گب مرکیج کنه، نه. مطلب ریتینشن مقصد از است که اگر 2% 3% 4% مطلب اگر واقعا اونایی که میخوای بفهمه اونایی که مطلب اگر گوچ زیاد میگره اون ما مطلب کامیابی حساب کنم. حتی که 95% مردم قد از ما کس دیسگری کنه یا افر مثال بگه یار ما کس نه کس صحیح نیست یا فرض مثال مو قبولیت نمونی مو کس میتر کی آماده میتر هی موری برای مو کس فرق نمونه. لیکن چرکی دنیا رو که تبدیل نک معاشره که تبدیل بسیار گریزه پرسنتیجی معاشره است که رانه شما منی امریکا شاید شینده باشین 1%،
1% امریکا که ران 1% شکسته ران منه. خب حتی بیل ما یک مثال دیگه هم بدم. مثال طور پر ما میخواستم دفینیشنی چیزر امپریالیزم برایشم کردم، لیکن ما پیش ازو کسته در نظر ما این خوب است، یک مقدمه قدزور ریلیتید است که ما بفهم. هاروارد که مطلب شما نام شنیده، ما خالی یک کالج رکسته، یک یونیورسیتی رکسته در اوگب شمیستم که شما خبر هستین که بنیادایش برای امیر آدمایش داشتند و از اول کسته یک مذهبی یونیورسیتی بود دیگه. یک مطلب دنوان یک کلاب بود که مطلب سیتا امیرا اولتا امیرا کسته اونجا مرافت اونا منی از خود خو سوشل کلاب بود دیگه. اونا اونجا کسته جایی که مرافتن میخواندن، دوست میشدن، خوب تایم داشتن، خوب اکسپریانس کسته چیزم کردن و د بنیادی دوستیا و شناختگیا و چیزی کسته اونا وقت که میمادن منی دنیای سیاست و منی دنیای کاروبار مرافتن. بس د مقابلش دیگه یونیورسیتی که مات که اونا کسته د بنیادی تالنت که بود، وقتی که اونجا چالش که منی هاروارد شد، بس وقتی که مطلب دیگه دنیا ما بچای دیگه یونیورسیتی آمد واس شد و اونا کسته تکنیکل آدم را ورد، تالنتید بچار کسته از منی میدل کلاس، از منی غریب فامیلیان که مطلب چانس دادو شروع کرد تو قد که خویی بچه خو ذهینه د بنیاد ذهانت د بنیاد تالنت خو اونا کس استیتسی مردمای سیت که د منی هاروارد مرفت اونا که چالنجینگ شد، پس اونا کس چیکار کرد هاروارد مجبور شد چینج کنه و چیزی کس بدلی کنه. پس یال منی هاروارد که مایا ام او آدما مای که ام سیت است اکثرش هم سیت هستن، امیر هستن، هم تالنتید بچه همه و او آدمایی که مطلب کم کریزی هستن، مثلا کسی خوب بیگ ایدیا داره که مطلب میتونه واقعی یک اندستری چینج کنه، میتونه کسی یک ملک رو چینج کنه یا برای فیوچر، بس برای از نام کسی هاروارد چانس میگیره، مگر مطلب مو ریسک میگیره دیگه. میریشه بچه بهشک مطلب غریب است، بنیاد چی غریب است، فامیلی غریب ماده یا از میدل کلاس ماده، لیکن ایدیش کته ایدیش کسته چیز است. شاید ایژوکیشن چه مقدر ریمارکبل نباشه، لیکن ایدیش بولد است، کریجیس معلوم میشه. میگه خب ریسک میگیری دیگه. اگر کامیاب شد خب بیگ تایم کامیابی است، اگر فیل شدم تاوان نیست دیگه، چرا یک ریزه پرسنتیج چیزی از موست. پس باوجود از اینکه هاروارد هم پیسه دارم، تالنتید آدم است، بهترین دماغا که استمای، ام سیت ترین آدما که است، منی ازو که استمایه. شما خودتون خبر منی هاروارد هم کسته که تو باید در نظر تو باید که او آدمایی که برای ادمیشن هاروارد مای اونا چقدر مهنت کرده باشه، چقدر مهنت نکرده اونجا میرسی. اونا او آدم است که آلردی کامیاب، آلردی خودون پروف کرده، لیکن باوجود همزو کسته منی هاروارد وری جای کسته دراپ اوت ریت کسته 2 to 3% است. یعنی از منی هر 100 دنه موست تالنتید بچه کسته 2% کسته کمپلیت نه دیگری کسته دراپ اوت کرده، یعنی ایلا کرده مور. منی 4 یر کسته پروگرام شی ایخ یک کرده تا 14 تا 16% میرسه. یعنی از منی هر مطلب مختلف پروگرامات داره دیگه، مطلب منی فرشمن شکسته زیاد چانس کامیابی زیاد است. ما 4 یر دیگری 4 یر پروگرام ایش کسته مگم منی زو کسته 14 تا 16% است. یعنی از منی هر 100 دنه استودنت کسته 14 تا 16 دنه شکسته پروگرام کمپلیت نمونه یا ناکام میشه منی شاید چیز. خب باوجود همزو مطلب تو هر کس کی منی هاروارد مایا اونا ضرور کلان ایدیا دارن، اونا امبیشیس هستن، اونا پرومید هستن. مگر مو تمام چیش داری، مو پیسهش داری، تالنتش داری، مو کی منج مای نتورکینگ کست مو موشه، بهترین تعلیم کست مور ملاو موشه، سپورت سیستم کست د پس پشت از مو است. پس مو کی د منی هاروارد کیر بچه کی ادمیشن مشار بچه و دختری کی مایا اونا مگر مو کست یک بیگ اسپلش منی مو کست کی ما دی مو حصه گلوبال الیت کست جور میشه. لیکن حقیقت چی چیز است؟ از منی هاروارد کسته او آدمایی که میخواه پارت گلوبال الیت جور میشه او کسته 0.5% تا 5% است. یعنی از منی هر 200 دنه استودنت کسته یک دنه شی تا از منی هر 100 دنه استودنت 5 دنه استودنت شی کسته. یعنی 95% کسته اونا کسته پارت گلوبال الیت نمیشن و او چر کنار الترا سکسسفول آدم هم کرد. هر کس که منی هاروارد مایا اونگه یار بس ما تیکت ملگید دیگه ما فول الترا سکسسفول آدم جور میشم، لیکن حقیقت قد از اون مختلف است. خوب از منی هاروارد که برو بدر میشه مردم ها کسته دیگه نال مستن کسته اونایی که گفتم که الترا سکسسفول شی 0.5% to 5% است. دیگه آلو کامیاب آدم هایش کسته اونایی که خامخا دیگه تو آلریدی ټیلنٹ خو تو شو کده آلریدی کسته تو
प्रूव्ह کرده ऑलरेडी एम्बिशियस आदम असते, ऑलरेडी तू बिग आइडियाज दरे, ऑलरेडी तू पैसा दरे، सपोर्ट दरे، नेटवर्क दरे، بهترین تعلیم تو رو میلاهم شه. خو خامخا وقتی که تو منی دنیای پروفشن که تو مری یا کریر که تو برای خود انتخاب منی اون چانس کامیابی زیاد است دیگه. المستان مزو خاطر کسته منی هاروارد و آدمایی که برو بدم شه 60% چی تا 80% چی کسته منی کریر خو یا منی لایف کسته اونا کامیاب آدم آموره مطلب اکسپتیبل زیادتر شکست یعنی مطلب یک کلان حصیش مثلا کسته 15 تا 20% چی که بسیار کلان پرسنتیج برای هاروارد کسته فول نارمال آدم است. امروزی که تو یار د عام یونیورسیتی آبوری د عام کالج آبوری هم تو هم تو که در هاروارد بوری هم بریست تو کسته فرق نمونه او 15 تا 20% است. خب ما شمار چری مطلب نمبرار دادم این نمبرار ما دوباره کسته مگم ریپیت کنم که وقتی که ما یک تعلیم مقصد از این ویدیو است تعلیم است و تعلیم قوم است و مقصد تعلیم چیز است. مقصد از این است که یارم امی که حاضر شکست که خورده امی که زوال شکی کده از منیم زی تو چطور برو بدم شی پس چی باید کرد برای امزی کسته در نظر از ما برای زی پیش ازی که ما باید اگو اکشن بگیری پیش ازی تو باید فول دیپ تینکینگ ضرورت داری دیپ ایژوکیشن ضرورت داری چرکستان کلان ترین نقصی که حاضر کینچ کده اقتصادی نیسته این نیست که سرزمین از ما کوبنده گرد برچ اوغو است یا تاجیک و ازبگ است مو کسته بند یا مو د مریاباد بیروری کسته بند است ما د وریزی موگم ای باز مردم کستم که یار مو کسته گرد برز مو گوی مو شور خوردن میتنی مو کسته سکیوریتی شو داره مو اقتصادی شو داره مو تعلیم چیز نداره مو گو ملک نه پس پشت از مو سپورت کنه مو لابی سه نمیتنه رنگی افغاناوری ما گم هیچ کدوم از نه ایشو نیست. بنیادی ترین ایشویی که ما در نتیجه رسیدم کلچرال است او فرهنگی است. فرهنگی است اوتلوکی که در دنیا داره مو اوتلوکی که مو در دنیا داره او اوتلوک چیز است او اوتلوک سیاه و سفید است او اوتلوک چیز است او اوتلوک خیر و شر است و ما نمیگم تو نداشته باشی تو باید داشته باشی هر قوم از خود یک اخلاقیات داره لیکن تو برای معاشره از خود تو هیچ معاشره که است بغیر اخلاقیات بغیر تصور خیر و شر بغیر تو نمیچلی تو تمام قانون تو تمام فرهنگ تو تمام چیز تو بلیم زی است ما نمیگم تو باید خوب انسان باشی خوب معاشره باشی اخلاقی معاشره باشی لیکن برای اینکه تو معاشره خو را فرهنگ خو را مردم خو تو بچاو کنی تو وقت که دنیا تعامل داره دنیا اخلاقیات نیه اینی که برای ما میخوایم بکن بس بعض دوستا کسته ایر خیال نه که یار ما کسته یک دنیا را تصور نم که یار تو منیزو اخلاقیات پس پشت بیل عقاید خور پس پشت بیل اتکس خور پس پشت بیل تو کسته یک فول امزو دارک فورسز والا فول امزو گفته از نه کسته کت تروت کسته کپیتالیزم را کسته تو پس برکر کسته زور داشت مو برسه نه ما هم گفتم تو غریب پروتکت کو تو محروم رو پروتکت کنو تو مستضعف حمایت کنو لیکن تو باید خود از او صلاحیت داشته باشی او پتانسیل داشته باشی او طاقت داشته باشی او صلاحیت داشته باشی که تو پروتکت کنی اگر تو او صلاحیت پروتکت تو خود لا پروتکت نمیتونی تو قد نارضا نمیشه و امی ویدیو که ما جور منم یک کلان مقصد چم بخشش باشه کم ما مطلب تعریف امپریالیسم کنیم کم طرف رنتینگ وره لیکن ما در نظر از ای لازمی است این سی ایژوکیشن است تاکه دوستا سرش خلاص نی که مقصد از ما برای چیز است و شاید دیگه هم کست قدم بیله دیگه قومام کست می طرف کست قدم بیله اینال توخنه مطلب ما که وجه ازی که ما مطلب این چینل استارت کردم هم است که ما مطلب تو که بیار منی حاضر کست دو گروه هست یک گروه حاضر کست مذهبی گروه هست و او کست نوجواناره یا بچار اونا طرف چیز مبرن اونا بچار مگر باید شما اعتکاف کنین اونا بچار مگر شما کست نوها پرکتیس کنین شما کست بورن طرف ماتم بورین نات بخانین حمد بخانین دعای توسل کنین مردم بچار طرف نماز بورین بیا بوری کست زیارتا کست بوری زیارت کربلا ازو کست بچا کست دزی چیزا مطلب خوش بچا کست یا ناره حیدری یا علی مطلب کست بچا مطلب رجحان چی کست طرف ما میگم این چیزا برای کردار سازی صحیح است مثلا تو بگی یار مثلا که یک انسان کست میگم ما کست خوب نیک انسان میخوایم جور شنو این صحیح است کردار سازی لیکن تو این بچار اگر تو یک کلان حصه تایم صرف امی چیزا یاد داده نه تو بچار ولنریبل جورنه او بچار کست تو تایپاینی او بچار تو فیوچر شرکست تو دوزیمونی مستقبلی و تو صرف نه مستقبلی زو بچار تو مستقبلی قوم رکست تو دوزیمونی مستقبلی قوم رکست تو تاریک جورمونی
چرا مطلب گبرمیستم؟ نه که مطلب بچه کردار نداشته باشه. مطلب تو اگر کردار داشته باشی، تو خوب انسان باشی، کردار داشته باشی، خوب مومن انسان باشی، خوب ریشمیش بیلی، خوب کولیس اوز کسته باشی، خوب چمای خورم سرما کنی، خوب پټوم وټوم صحیح بوبشی، چمای خم تا گرفته را بوری، 5 وقت نماز خورم کسته تو بخانی، روزه خم تو بگیری، نارای خم بزنی، ماتم خم کنی، زیارتای خم تو بوری. صحیح است. لیکن اگر تو پروداکتیویتی نداره برای این معاشره کسته، مثلا تو نوجوانا کسته یگو رول نداره که یار اقتصاد از این معاشره بهتر شنه یا پروداکتیویتی از این معاشره باشه، امی ولنریبل که آزره بوده همیشه بوده. مطلب هر یک شکست د ایران مور ټاپ مخوره، یک شکست د امریکا مای ټاپ مخوره، یک د استرالیا مور ټاپ مخوره، یک شکست د اندونیشیا ټاپ مخوره، د افغانستان تای پایسته، مطلب تو د دبی مور تای پایسته، مطلب تو د هر جای دنیا است، تو د پاکستان تو تای پایسته، تو یگو کار نمونی که یار این مردم یا ما خود ما یا معاشریم کست از منیزی چیزا کست برو بدرشونه. خب مطلب تو ټیلنت ایزو بچاره و ذهانت که او بچا داره و ټیلنت که داره و پتانسیل که او بچار داره، تو نار زاین چرک کلان حسی دماغ از نکسته چیز جور میشه، دماغ از نکسته اینمزی حالا جور میشه که یار اگر ما رفتم نماز خواندم بس ما کسته ذمہ داریایم پوره، اگر ما دیسته کبابی ما چو کدم بس ذمہ داری از ما ختم. بس یا که فر مثال ما روزی چیزا کسته شب برات رفتم کیک کٹ کدم بس یا پتاخی که زدم بس مطلب ما دنیا را از چیزا کسته بچاو کدم، از شر کسته بچاو کدم. یا ما که رفتم ماتم کدم ما حمایت مظلوم کدم، یا ما مطلب جندر گرفتم برو بداشتم فلانی ملک مرداوات، فلانی ملک مرداوات، فلانی ملک مرداوات، فلانی زنده‌باد، فلانی زنده‌باد، یعنی ما حمایت حق کدم، حمایت مظلوم را کدم، حمایت مستضعف کدم، ما من دنیا کلان چینج آوردم، الان که هیچ چیز نورد، هیچ تبدیلی نورد. پس این است نه که مطلب تو بچاره ټیلنت شیر، پتانسیل شیر، صلاحیتای شیر، تو اونو طرف کسته تو درو ضایع منی اینی مطلب. و یا کسی دیگه گروهی که مطلب منی معاشره ازره بوده او گروه اینتלקچوالز است. اونا یا که مثلا کسی بچار طرف شاعری میزنه، مطلب خوش مای بچا دیگه بس بچا ساحر لدوانی خوش مای که یک دنه شاعر بود که خوش خودشم خبرست که نشایش داد نه، مطلب هر کس که گا ادبیات پاکستانی خوش داره، محفل خوش داره، مطلب اونایی که دمنی تی هاوس دمنی لاهور که مطلب از خود یک جگه داشتن که اونجا مطلب شاعرها بودن، اینتלקچوالز بودن، یک زمان که جمع شدن. خب هر کس اگر دواری سایر چیزا خبر باشین یک دنه اردو چیزا کسته که از انډیا مهاجرت کرده اینجا مادت فرست کلاس پارتی تی هاوس د فرست کلاس کتاب لیکای کده ما کتابش خواندم تیم که مور ایزه بودی شوق داشتی چیزا کسته دیگه اون نشایی مشه دمنی چیزا کسته ممره. یا مطلب تو شوق کنی که یار ما کسته فیض را کسته میخوانم ها فر مثال کسته یا قتل شفایی را کسته میخوانم، یا مطلب پروین شاکر را کسته دیگه بچه کسته رجحانش کسته تو ما مطلب یار تو خوب ما نمیگم تو شاعری نکن، شاعری کنی مطلب کسته چیزیش کسته خوب است، لیکن این مسائل روز تو حل نمیتونه، مسائل مردم تو حل نمیتونه، مسائل خانه تو حل نمیتونه. تو یک قوم طاقتور قوم مبدی تو مطلب اقتصاد تو صحیح بود، تو قوم تو صحیح بود، ملک تو سکون بود، ملک تو د اختیار خودتون بود، فیوچر تو مستقبل تو اختیار تو میتونستی داشته باشی. او زمان تو شاعری و موسیقی و این چیزا هم کسته اهمیت، ما نمیگم موسیقی اهمیت نداره، شاعری اهمیت نداره، لیکن تو پورا نوجوانار کسته یک نسل چی پس پشت از او کسته دنام اینتלקچوال بیزن چرا که ما اوش کردن دیگه، ما در جوانی خوش کردن بچه خوش میمد که یار رنگی شاعر آوری کالا بوبشه و سیگریت داشته باشه و شاعری کنه و وا کنه که طب انجوای خمونی آدم एक टाई इंटेलेक्चुअलिज्म के माने या कि फॉर मिसाल तू मोरी तरफ छप कस्ता ना मतलब छपी वाला कस्ता कि मतलब टॉपिक हमजी मौजूई चीजें از ما مست कि مثلا تو نوجوانار کسته دنامی ادبیات و دنامی چیزا کسته و دنامی انटेलेक्चुअलिज्म کسته تو خوش فلسفی کسته تاول مردم کسته میدی که مطلب او یک پرکتیکال حل نداره، تو مدد نمونه که تو دنیای امروز نیخ کسته بفهمی، تو مسائل مردم خو بفهمی، تو مسائل روز خو بفهمی، تو چسبیده فلانی آدم انتر گفت فلانی آدم انتر گفت فلانی فلسفر انتر گفت فلانی فلسفر فلانی انتر گفت فلانی انتر گفت فلانی انتر گفت بس تو موگی بس گوش نی بس خوش میشی. ما مطلب یک انتای انتלקچواليزم نیست اینجا، مطلب ما یک انتای انتלקچوال نیست، ما مطلب یدنی که ما مطلب خلاف دانشورا برم، لیکن مگم
این راره که تو مورینه مثلا این راره که یک کلان حصه نوجوانانی است، یک حصه نوجوانا که او طرف رفتن رجحان داشتن، مثلا اونا در نظر خود خوب معلوم میشه. مثلا تو گیاره کوت کنه فلانی آدم ده فلانی کتاب اینتر گفت، فلانی آدم فلانی کتاب اینتر گفت، اینتر گفت. این حل نمونه مسئله. تو باید مسائل مردم خور کسته تو بیر بگیاره از منیم زی برو رفتم زی چیز است. آدم زی سیچویشن که مودری در نظر از من کسته ای اهمیت چیزی اتر است. و امزو خاطر کسته دیدم که دو گروه که مومنی معاشره از ما است، هر دو گروه کسته نوجوانان کسته ده بیراه مبره. بیراه ده مطلب شیمانی است که مطلب نار گمراه نه، مطلب نار طرف شراب و طرف چرس و طرف چیز نه. مقصد از ما از بیراهی است که تو وقتی که تو بچه که پتانسیل داره، یک تالنت داره، یک صلاحیت داره، گفتم که یار اگر یک ریزه فیصدی معاشره از ما نوجواناش قد فول مثلا پتانسیل استفاده کنه، یقین کو قسمت قوم رو بدلین. معنی میگم 100% 100% نوجوانای از مکست روچانش طرف تعلیم باشه و طرف روزگار باشه و طرف کار باشه. نه، یک ریزه حصه معاشره کسته همیشه جنونی مردم دارن، صلاحیت دارن، پتانسیل دارن که اگر اونا رو تو یار نیتورک کنی، اونا رو کسته تو گروه بندی کنی، اونا بیتن همکاری بیتن، یک ماحول یک کلچر برزنا پیدا شونه، یقین کو قسمت از خود رو بدلین، قسمت خاندان رو بدلین، قسمت از قوم رو کسته بدلین. تو کلو آدم ده کار نداره، بسیار کم ریزه حصه یک قوم کسته ضرورت داره که اونا موتیویتید باشه. لیکن اگر یک ماحول که تو داره، نه کلچر که تو داره، یک چیزه که داره که او بچه‌ای که واقعا جنونی است، واقعا صلاحیت داره، واقعا کتا ایدیا داره، میگم یک کلانی سیش فیل میشه. نمیشه که مطلب تو امید داره، تو خبر داره که یار ما صلاحیت دارم، تو میگی ما دنیا رو بدلی میتونم، یک کلانی زیزی بدلیم. لیکن یک ریزه حسیشم که مطلب کامیاب میشن قسمت یک قوم رو بدلین. لیکن اگر تو یک ماحول داشتی که ماحول شاعرانه باشه، ماحول داشتی که ماحول خشک فلسفیانه باشه، ماحول داشتی که خشک مقدسی مذهبی باشه، او کسته مکشه. most talented بچه‌ای کسته نه، او کسته کوشش نکیار بوره گودن خوب کتا صوفی منش آدم کسته جورشن. صوفی منش آدم برای خود چه صحیح است، شاید لایف از خود بسیار خوشحال، بسیار ساتیسفاید، روحانی لیاز سپریچوالی کسته بسیار خوشحال، بسیار مطمئن لایف کسته تیر کنه، لیکن او بنفیت از مردم د معاشره کسته نمیرسه. از لحاظ فلسفیانه شاید تو مویای تو اینشتین ولا مویا کسته جور کنی و کریزی ایدیا هم کسته تو داشته باشی بیری، لیکن اون مسائل مردم تو حل نمونه. تو خوب زبردست شاعر باشی، انجوای کنه، تو پورا گفته از محفل 2 घंटे کسته لوٹ کنی، مردم با انجوای کنه، لیکن تو قسمت یک قوم کسته تو بدلی نمیتونی unless که تو مطلب مسائل روز کسته بیری. بخشش باشه دوستان کسته کم دور دراز شد، لیکن در نظر از ما شاید مقصد از این ویدیو ما میخواستم تعریف امپریالیسم کنم، لیکن شاید اصل مینینگی کتا از او که ده کتا مینینگ از این ویدیو کسته، مقصد از این ویدیو شاید در باشه که یار او قومایی که واقعا یک ایدیا دارن، نوجوانا کستن، مسائل مردم خود مفهمن، درد از این مردم مفهمن، اونا هم کسته باید در میدان تاشنه. مطلب آواز کسته مطلب کتشنه نه، بس چرکی گفتم که ریت پرسنتیج کمه دیگه. خودم خبر نالی ما که ویدیو جورنم ولی یوتیوب کسته مردم کسته 30 نفر 40 نفر بایله تو خود 30 نفر یک کلانی سیش کسته شاید اندوالای خودم باشه، فامیلی و رشته دار خود باشه. بس آمنه فیسبوک کسته 4000 نفر کسته تو عمره، بس اورم کسته بنیشی زیادتر کتا عمر آدم است. ما تب چیزا که تو او گروپی که مطلب ما میخوایم تارگت کنم که اون نوجوان بچه‌ای که مثلا کسته تو 18 ساله تا 25 ساله تا 30 ساله کسته که اونایی که جوش دارن، جذبه دارن، تهنوز دارن، تجربه زندگی کسته، اونا رو کسته دل سرد نکدن، تهنوز کسته امید دارن که یار مو پیش از مو کسته 40-50 سال برای کار است و مو منزی 40-50 سال یک کلان کار میتنی، دوال خونچی گرم است، ایدیایش کسته خامه و امبیشن چی کلان است، اونا کسته که تو منن 15-20% بایله است که جورن آدینس کی مطلب منی فیسبوک کی فالو منه. خب بهرحال موری طرف مین تاپیک است قبل از امپریالیسم بود که یک بلوک قوما کسته ایره در نظر از من صحیح معنی کسته استفاده نمونه. خب معنی ساده ترین معنی امپریالیسم کسته ای است که امپایر بیلدینگ
بس مطلب اینال اگر تور بخوای دیتیل کنی بس خودت خبر هستین که امپایر که تو جرمنی تو 3 مختلف اقسام امپریالیسم است، یعنی 3 مختلف اقسام امپایرز که تو جرمنی. یک است که تو فیزیکال امپایر جوړی نه، که فرض مثال یک سرزمینی که تو داری، یک ملکی که تو داری، تو د زور میلیتری فورس، تو د زور فوجی طاقت کسته، تو لشکرکشینی دیگه سرزمینی دیگه ملکار کسته، تو قبضانی یعنی اکسپنشنیزم اکسپند خود کسته و تو کسته چیکار بونی که بعضی سرزمینار کسته تو که ایسیس خود جورنی، سی ملک خود جورنی، بعضی هر کسته تو میگاره این مردمار کسته ما لازمی نیست که ایسیس ما باشه، ما کسته خالی میخوایم امو ویلت شرکسته، امو دولت شرکسته، امو ریسورسیز زور کسته، امو لیبر زور کسته ما اکسترکت کن، اکسترکتیو تا و زور میشه کالونیزم کسته، یعنی تو کالونی کسته جورنی. خودم شما خبر هستین که پیش از جنگ جهانی اول کسته یوروپیان کسته پوری ملکای یوروپیان کسته اینا تمامیش امپریالیست و تمامی از کسته چیزا داشتن، کالونی کسته داشتن، د افریقا داشتن، د اسیا داشتن، د جنوبی امریکا داشتن، پوری ملکا کسته، پوری ملکای یوروپیانز کسته. الان خود شما خبرن استرالیا کسته کالونی بود دیگه، کانادا کالونی بود، امریکا کسته کالونی بود. بس امروز کالونیا کسته خودون چی کسته در امپایر جوړ شو. خب به هر حال جنگ جهانی اول، جنگ جهانی دوم بسیار اقتصادی لحاظ که تباهی آورد، هم از لحاظ هیومن والا کسته لاس کسته که بسیار تباهی آورد، مطلب این چیزار کسته رو کرد نه، لیکن دیگه اقسام امپریالیسم کسته روگ نکردند. خود شما خبر هستین که امریکا که از کالونی بریتانیا بود، لیکن اول 14 استیت داشت، 14 استیت امروز 50 استیت داشت، علاوه کسته تریتوریز داره. پس این نشانی امپریالیسم است دیگه، خو امپایر است. و امریکا کسته شرم هم نمیخوره. خود شما خبر هستین فول رو راست کسته مود. میگه we are capitalist, we love money, we're empire. خود مو امپایر، مو کلان، اکسپنشن مونی دیگه، درجه که زور شده چیزی شده. خو یک تایپی امپایر است. پس این تایپ امپایر که ما در گپش میزدم، این از شروع تاریخ انسانیت که مو زمان که تاریخ انسان ریکارد شده و مو ریکاردید چیزیش پیچر که از او پیشم بوده دیگه، لیکن او ریکاردش مو نداره دیگه پیش مو امزو ریکاردید هیستوری کسته، یعنی از شروع تاریخ میکنه. امزو شروع تاریخ کسته امپریالیسم منی دنیا کسته بوده. خب ما کسته مزید تفصیلش کسته برای دوستان میگم. و دوم تایپ امپریالیسم کسته او کسته اقتصادی است که تو کسته او تایپ امو که مطلب گبی کالونی رم که ما زدم، لیکن علا ایس کالونی کسته تو برو بدن که تو یک اقتصادی نظام جور منی زو اقتصادی نظام کسته دیگه ملکا کسته، دیگه مردمات، دیگه سرزمینا که حصه استو نیسته، اونا ما تو تریبیوت میده، اونا کسته که حصه اینکم خور کسته، یک حصه محصولات کسته تو بال کده مید. دوستا اگر شما از ایران را کسته اگر چیزیش کسته خبر باشین، ام پرسپولیس را که اینا کسته گپش میزنه، ام کلان حصه خامنشیان که اور مطلب سکندر اعظم که میده کد، شما اگر منی امو حقاقی که کدنه منی سنگایش که مطلب در نقاشی کده، شما وشنی که مطلب بادشاه ایران شته، مردم کسته از مختلف پوشاک داره، مختلف تایپای کالا داره، مختلف چیزا داره، سردارای دیگه مردم های، بادشاهای دیگه مردم هسته، بادشاهای دیگه مردم هسته، سردارای دیگه مردم هسته. اونا کسته یک دنش گاور ده، گوس برده، گوش فروت آورده، منی بسکت تو خیلی لشکری مردم هسته. مطلب منی امزو چیزی کسته نشون ده که اونا کسته پیش بادشاه میره. امزو خاطر ایرانی کسته بادشاه از خود چیز میگفت شاهنشاه، شاه شاهان، یعنی یک شاه خوار ملک خود، مطلب ملک خود کینگ داشتن، بادشاه داشتن، لیکن میگم ما بادشاه هستم، یعنی کسته نشانی اینی میگه امپریالیسم. تو خود بادشاهی ملک خود هست، لیکن دیگه ملکایی که بادشاهش هسته اونا هم کسته میره بریز تو کسته تریبیوتس میره، اونا کسته بریز تو کسته ټیکس، تو اونا ټیکس منی، اونا کسته به تو باید هر زمان که تو خواست اونا باید فوج خود اختیار تو بیده، یک سی آدم ها کسته باید یعنی قص گوڑه بیدی، یعنی قص فوج بیدی، یعنی قص ریسورسز بیدی، هر سالانه یعنی قص ټیکس بیدی. خودشون خبر است. اینا صرف منی ایران بودن، یک کسته د منی یونان بوده، منی روم بوده، منی چین بوده، منی هندوستان بوده و حتی مذهبی چیزا کسته. او بادشاهی که مطلب بودیزم رو فالو میکرده، اونایی که مطلب عیساییت را، اونایی که یهودیت را، اسلام را کسته. ان شما خودتون خبر هستین که اسلام کسته آغاز شی از مکه، د مکه کامیاب نشد، اما د مدینه
مدینه که دید که طاقت خو که جور کرد، از بعد کسته حمله کرد مطلب بلی مکه که گرفت، از بعد کسته پیلاو کرد خود خو برای پوره سعودی عرب کسته یمن و عیسی کستم وقتی که مطلب ما پوره سعودی عرب پوره عربی شتل جزیره عرب کسته اینا گپ شرمیز نه مطلب منیزو آل مادرن ملک آل منیزو خو یمن هم است نه، عمان هم است، یو ای هم است، قطر هم است، کویت هم است. بعد از بعد کسته منی عراق بیا، عراق کسته حصه ایران بود زمان کسته. بعد از بعد دمنی عراق که نه که جنگ کده سال پایتخت ایران خود دمنی عراق کسته بود. اونجی که شکست مخوره ایرانیا بعد از بعد دیگه حصه ایران هم کسته میگیره. بعد از بعد منی سنترال ایشیا کسته خودشم خبر است که ایندیا کسته و همون تر کسته اینا مورد طرف سوریه کسته و از اونجی کسته طرف مصر کسته خودشم خبر. یعنی اسلام کسته که خود پیلان اسلام کسته یک امپایر بود، امپریالیست بود، امپریالیزم کسته که شما در گپ میزنین. خود اسلام کسته نه صرف فیزیکال ملیتری والا کسته بود بلکه اقتصادی هم بود. اقتصادی مطلب د چطور سنس بود؟ د زی سنس بود که یار اگر تو مسلمان هستی تو کسته باید یک دا فیصدی چیزی خور کسته تو ټیکس میدی اوشور نه مطلب یک دا مثلا اگر تو دار په کار کردی اگر پیش کسته تو باید حکومت دا ټیکس بدی و اگر تو مسلمان نی تو جزیه میدی جزیه. بعض علاقه نه قبضم کد خو شروعات اسلامی دنیا رو میگم شروعات چی کستم گفت خو تو یه علاقه کسته تو سردار شسته یا تو میر شسته یا تو نواب شسته یا تو بادشاہ شسته خو علاقه تو کنترل کو د اختیار است دوسته لیکن تو سالانه کسته مورنی قص پیسه تو دادنی اور کستم جزیه این شما خود چه خبر این سه چیز هسته. نه صرف چیزا بود اقتصادی از او بعد کسته فرهنگی هم کسته بود. خودشم خبر استین که مثلا نال تو ایرانی هستی تو مسلمان شده تو زبان از خود تو نماز و دعا نمیخوانی تو باید کسته عربی یاد بگیری زبانی از او کسته تو رو امپوز نه مثلا تو دعاهای شکسته نماز شکسته مثلا حتی که نکاح و طلاق بیسیک چیزاوری که مطلب رشته چیز است اورم کسته تو باید عربی بخوانی. یعنی تو خود تو مطلب کریزه مطلب عربی لیگل سیستم کسته فول مری مردم کسته قد دامینیت میشه که مردم کسته اوریجینال حروف از خود که داشتن حروف چنج میشه حروفا کسته دمنی عربی مایه یعنی لفظ لکایی که تو منی و عادات که تو منی شماریات هم کسته منی عربی ولا شماریات مایه منی مردم کسته و علاوه ازو کسته زبان کسته آل تو کانال فارسی کسته از نصف زیادی ایسه فارسی کسته عربی است. نمیم روز که ما قد شما که بزنم مردم دوستا مرا مگه کسته تو یک کلان ایسه است تو کسته تو یک کلک انگلیش منیزی قیلانی لیکن یقین کو از انگلیش کده اگر تو دو غور کوش کنی لفظار تو تقسیم کنی ما از انگلیش کده زیاد لفظ عربی استعمال هر فارسی زبانی که فارسی که بزنم فل سوچه فارسی کی گپ دی نصف زیاد لفظاش کسته عربی که بزنم یه چیز دیگه مطلب کلچرل امپریالیزم است. خو مردم چر که اوریجینال مذاهب ایرانیا کسته د سرزمین خودشون خبر استین زرتشتی بودند. امروز تو در ایران زرتشتی بسیار ریزه ایسی مردم رو میگن زیادتر مردم مسلمان این کسته چیز است این کلچرل مذهبی سی کلچر است این کلچرل امپریالیزم است. یک بلوک ملکا زبانه اوریجینالش بالکل گم شدن. اینا مثلا شما د سوریه بورین شما د مصر توخ کنین شما کسته د لیبیا توخ کنین لبنان توخ کن لیبیا کسته شما توخ کن مراکش توخ کن سودان کسته تو توخ منی سومالیا کسته توخ منی یک کلان ایسی مردم کسته توتالی مذهب خصوصی است که گرفت و مذاهب قدیمیش خرافت رسوم رواج کالاش عربیش زبانش عربیش بالکل ختم شد. یعنی اگر دمانی ایران هم نه اگر مغولا نمو بود مگر مغولا دوباره ما د ری کانکوست کی نمو کد امروز ایرانی عربی کب میزن چرکی پیش از اینکه مغولات در ایران حمله کنه اکثری خواننده مردمای ایرانی کسته کتابای خود عربی لیکاین کرد. مطلب عربی کسته چیز جور شده عربی کسته زبان امروز که مطلب انگلیش یک اینترنشنال لنگویج جور شده برای هر چیز که تو مطلب ساینتیفیک پیپر که تو لیکاینی تکنیکال پیپر که تو لیکاینی تو د انگلیش منی نه او زمان کسته هر که تو خواننده بودی پیش اونا کسته تمام د عربی لیکاین کرد تا ای که مطلب مغولا که ما چیز سیچویشن بدلی میشه از بعد فارسی زبان روشان چی کسته زیاد میشه. پس امزو خاطر خو موگه که مغولا کسته فارسی رو بچاو کرد چیزا کسته. خب به هر حال دیگه
امپریالیزم که است از شروعات تاریخ که است بوده، مذاهب که است، تمام مذاهبی که تو بگیری، عیساییت بگیری، یهودیت بگیری، بودیزم بگیری، هندویزم بگیری، اینا که است کلچرال امپریالیزم است. چرا که بای نیچر نک اکسپنشنیست است. هر جایی که عیساییت آمده لوکال کلچر ها از بین برده. شما لاتین امریکا رو توخین، مردم از خود مذهب داشتن، خود مختلف انواع و اقسام قبایل بودن، هر کدومش خود مختلف زبانه داشتن، هر کدومش خود مختلف رسومات، هر کدومش کالا داشتن. امروز تمامش یک رنگ کالا ماش، زبان تمامش عیساییت چیده و کلچر شی، قانون چی، چیزی شی کسته، فول توتالی لوکال کلچر از هر انگل توتالی دیستروی، توتالی کسته تباش. بس اسلام هم کسته این میتر که آمده، بس بودیزم هم کسته اون متربده. هر جایی که مطلب بودیستا که آمده ده خوال مطلب پیش زی اسلام خیلی کلان حسی زی علاقه مطلب بودیست بوده مردم دیگه. خود بودیزم که آمده نه کونه کلچری مردم کسته زرتشتی بود مردم، یعنی خودی ازر کسته اول زرتشت بودن، آتش پرست بودن، گبر بودن. بودیزم که مای او چیزار تبانه جایزور کسته بودیزم میگره، بس اسلام که مای بزو بودیزم کسته میتونه جایش کسته اسلام میگره. پس امروز او مذهبی که ما در گپش میزنی این نشانی امپریالیزم است. یعنی مثلا مو کلچرال ازر خود چی شکاری کلچرال امپریالیزم شده از گاه، یعنی مثلا شاید 1000 سال از پیشم مثلا شده، لیکن از بعد از کلچرال امپریالیزم که است اقتصادی هم شده، مثلا فیزیکال خو مطلب اگر تو از لیاز ازر کسته تو کنی ازر امروز شکاری ارسیش است. مطلب شما اگر گبی از جاددین سرزمینی ازر کسته قبضه افغانا کسته گرفتن دنامی، بس تو کلچرال امپریالیزم دزی است که مطلب کسته ام فرهنگ از خود خورتور درو بلیستو کسته زور بزنه. تو افغانی پشتور کسته درو بلیستو کسته د سرستو کسته میندختن. و اقتصادی اکستراکتیو هستن. خودشم خبر هستن که معادن را لوٹمار مونه از منی از درجات کسته، لیکن مریضو کسته ولی خودش خرچید نمیشه. بور کم از کم اگر مغربی امپریالیزم اگر استه، مطلب اگر اوناس خود یک کالونی که جور مونه، مطلب نیچرش خیلی اکستراکتیو هسته، ویلت مطلب اکستراکت مونه، لیکن یک انفراستراکچر هم خود بنیاد چی جور مونه. اگر چی مقصد انفراستراکچر نی که مطلب لوکل مردم ها صرف کنه، لیکن بازم کسته امو قدر مطلب انصاف داره که یار مثلا کسته که اون انفراستراکچر لوکل کی مونه ازو کسته مطلب تو فایدهش کسته دو لوکل هم کسته میرسه. دینوان مثال مطلب انگریزا که مادت دمانی انډیا که مادت ال دیگه جای تو دور نرو، تو خودی مطلب کسته کویتر کسته شما کسته مثال بندخته ال تو مثلا کویتر که مثلا که جوشته دی گرد چاونی جوشته دیگه، مثلا د اینچ که مطلب انگریزا مادت انگریزا بریزی که مثلا کسته یه علاقه را رام کنه نه، مطلب یک طرف افغانستان یک طرف کسته ایران است، مثلا مردم رام کنه، مطلب اینجا کټه فوجی چاونی جوړ نه د کویتر کسته کویتر کینټ که شما کبش میزنه خود بنیادی از این که مطلب فوجی که سپلای کنه اینا کسته یک ریلوی لاین جوړ کړ کی ریلوی لاین کسته یک گوشش کسته د ایران یک گوشش کسته مور تا بارډر افغانستان کسته تو خنالی بزمور ریلوی لاین تر کنیکټ نه مثلا کسته تر د سند کنیکټ نه تر د پنجاب کسته کنیکټ نه بزمور د منی انډیا کسته د انډیا کنیکټ نشه چرکی ناظر دستی چیزا بدن دیگه تر پنجاب نه کسته منی هندوستان د ریلوی نتورک هندوستان کسته کنیکټ بود تو مطلب این انفراستراکچر اونا بریز خاطر زی کدن که فوجیای خور تیز بیرن تیز بوبرن وسایل که زینجی کټنت نه د تیزی کسته بوبرن مور موست اکنامیک باشه، لیکن او ریلوی کسته ریلوی نظام که جوړ کنو فایدهش د نظام میرسه و رود نظام که نه که جوړ کدن رود کسته فایدهش د مردم میرسه و بریزی که مطلب اونا مو سیستم خور بیرسنه کالونیل نظام خور که رن کنه دمانی هندوستان کسته اونا یک ایژوکیشن سیستم که ورد کونه ایژوکیشن سیستم که زمان مغولا بود خودشم خبر استین که اونا کسته صرف برای الیت بودن برای عامه نبودن، لیکن اونا کسته بریزی که مثلا مو کالونیل نظام خور بچلانن مطلب یک پابلیک ایژوکیشن سیستمی که انگریز آوردن بنفیت ازو کسته تمام میرسه. تو ایژوکیشن سیستم شکسته عدالتی نظام شکسته یک انفراستراکچر که جوړ کردن روډ آوردن مثلا کسته تور بجلی آوردن تلگراف کسته آوردن و اسکول سیستم که جوړ کردن تو بنفیت ازو کسته د مردم میرسه. همزو خاطر یک بلوک پاکستانی هم امروز کسته شما خبر هستن کرده اقتصادی حالت پاکستان بدتر شد نه صرف من هندوستان کسته من پاکستان مگیار مو کسته دوباره انگریزار باید کم از کم لیز بدی که کنار ران کنه. خب بر مو ملک از مو باشه، لیکن انگریزار باید مگیار مو کسته شما باید نمی وزارتای زمور شما بچلانین، ام حکومت زمور کسته شما بچلانین، ام نظام تعلیم زمور کسته، نظام اقتصاد زمور کسته شما بچلانین، لیز بدی.
دلیز بیل که اونا کست باید بگیار یک 20 سال 25 سال بیل کست منا پاکستان رن کنه، شاید اقتصادش کست بهتر شنه، حالا انفراستراکچرش بهتر شنه، مردم پابند قانون شنه، نظام تعلیمش کست بهتر شنه. بعض تاول پاکستان کنه 20 سال 25 سال بیلیه که دوباره بدال شنه، بعض اینا تاول لیست کنه. خب سجستشنار شاید شما کستشین دین. خب پس ما نمیگم مطلب کسته امپریالیزم مغرب کسته خوب، امپریالیزم ده هیچ سیچویشن کسته اون مردمی که مطلب دشی گرفتار میشه او خو اکستراکتیو دیگه، نیچرش اکستراکتیو هسته، اون مردم خام کسته نقصان میرسن. لیکن امپایر قد امپایرم کسته منی فرق نه. امپریالیزم تو باید انسان کسته باید انصاف داشته باشه دیگه. انا مثلا کسته بعد جنگ جهانی اول و جنگ جهانی دوم گفتم که هیومن لاس که کلو شد، انفراستراکچرها که کلو تباه شد، ملکا دیگه منیزو تباه شد، شما خودشون خبر هستین. بس از بعد اینا گفت یار مو کستم امپریالیزم از خود کستم محدود کنی ده کلچرل و ده اقتصادی کستم. لیکن درو کستم مغرب امروز که درو ناکام میشه نمیتونه، درو کست چرکی دیگه ملکام کست میلیتریلی دیگه ملکا درو طاقت میشه، کلچرلی دیگه ملکا طاقت میشه، اقتصادی دیگه ملکا که درو طاقت میشه. پس اینا کست او فیساخ برو بدر که دوباره کست طرفی میلیتریلیزم کست ماده. پس امزی خاطر مردمای کست دوباره کست شاک لگید، دوباره مردمای برای یک 40-50 سال مثلا جنگ جهانی دوم کشت دیگه، مثلا کست 1945 را کست مو کست گپش میزنی 50 سال 75 سال 80 سال، برای 80 سال کست دنیا کم وایلنس منش کم شدت، وایلنس منش کم شدت، نسبتا کست آرامش شدت، مردما ازیاد چی رفتت که انسان کست پورا تاریخ انسان کست تاریخ امپریالیزم است. تاریخ ازی است که طاقتور ملکا کست ریزه ملکا کست کالونیخ جورمونه، هر ملک کست اکسپنشن، هر امپایر که تو کن شما نقشه ایران تو کن کتام ش ریزشت کتشت، نقشه مصر تو کن ریزشت کتشت متوار چیم که طاقتور بودن اکسپند کردن، اتم که کمزور شدن شرینک کردن. ترکار تو کن که مطلب در صورت عثمانیه کست شما تو کن، مغولار تو کن، انگریزا، هر ملک که شما هر سیویلایزیشنی که ده که خود رو در طاقت رسندن اونا کست خود رو اکسپند کردن، کلچر خو اکسپند کردن، اقتصادی نظام خو اکسپند کردن، فیزیکلی خود رو اکسپند کردن. پس این نیچر انسان است، نیچر یک ملک است، نیچر یک مردم است، نیچر یک سرزمین است، نیچر یک نظام حکومت است که او اکسپنشن یعنی کالونیال است، در نیچر امپریالیست است. هر ملک هر نظامی که تو کنی چای که مذهبی باشه چای غیر مذهبی باشه او تخمی سیدی دی ان ای امپریالیزم منش هست. صرف یہ است که گپ سریزی است که یک قوم یک ملک یک نظام او کمزور یا طاقتور تیم که کمزوره کوشش نکنه خود رو پروتکت کنه دیگه، ام وجود خود بچاو کنه، سروایول مود. هر تیم که دید که ما زور میرسه اکسپند میتونه او اکسپند. پاکستان امروز کست اکسپند کنه شما خودش من خبر است ایدیاش است دیگه. گم نورت ایندیا کست بگیری اکسپند کنی پوری افغانستان هضم کنی، نورت ایندیا رو بگیری خود کنکت کنی به بنگلادش دوباره ایسی پاکستان شونه، یعنی گریتر پاکستان خود حواله است دیگه چیزی. افغانستان که قدمزی کمزوری خستم یار مو کست خود اکسپند کنی کلان حصے پاکستان کست چنکش کست مو بگیری خبر است دیگه تمامش تمامش اکسپنشنیست است. خودش خبر است که بلوچات والی ملک آزاد نکرده اونا گام یار مو کست خود اکسپند نی مو نه صرف کست بلوچستانی پاکستان بلوچستان ایران با شامل شنه وای کلان حصے سیندی کلان حصے پنجاب کست حصے موشنه حصے افغانستان کست حصے موشنه کردار شمو تو کن مرتب شمو مره گو قوم رو بگین که کست امپریالیست تخم امپریالیزم منیز نه باشه آزار طاقتورش نکن که آزار خود اکسپند نه کدام آزار کست تو وش کده مطلب بیشک تو یک باوندری کست فی الحال د زین خمیله. لیکن اگر صبح کست از خود ازارستان دو وجود باید ما در نظر من ما که از خود یک فیکس باوندری برای خود جور کنه باوندری جور نه که زورش رسید اکسپند خود و تو اگر از لحاظی میلیتریلی والا نتونستی فیزیکل اکسپند نتونستی تو اقتصادی ضرور اکسپند نیست، تو کلچرلی کست ضرور کست خود اکسپند کنه. پس تخم امپریالیزم است لیکن صرف برای 80 سال وری که دنیا کم کوایت شد کلچرل امپریالیزم بود اور که مطلب مو نرم طاقت دی نرم مگه سافت پاور کست مگه اقتصادی امپریالیزم میچلید
بزیالی که مثلا کسته که دنیا درو کسته میدم شد دنیا کسته و رول بیست ورلد که میدشته درو دنیا که درو موره و دوباره کونه سیستمی امپریالیزم کسته ماه او چیز که از 80 سال پیش منی دنیا کسته تا از شروع تاریخ تا پیش از جنگ جهانی دوم کسته این چیز رواج بود منی دنیا این صرف برای یک محدود ایسه وری کسته این روک شدد مردم ها زیاد رفتد. پس دزی تر دنیا تو باید سوچ کنی پس چی باید کرد. اصل اونی چیزی که ما مثلا کسته که درو بار قوماره مگم که دعوت فکر که متمو بریزی میدی که یار دنیا کسته واپس موره واپس طرفی نیکید امپریالیزم موره واپس کسته طرف فیزیکل والا موره. دهی تر دنیا تو چی کار میتنی؟ ای تر دنیا تو دنیای ازی است که تو ناربازی کنی، مطلب تو بگی فلانی ملک مرداباد فلانی ملک زنداباد تور بچاو نه در نظر زمین تور بچاو نه آیا اعتکاف کدو زیارت رفتو لانگ مارچی چل روز مارچی چلوم رفتو لانگ مارچ اینا تور بچاو نه آیا مثلا کسته نوها و منقبت و جلوس عاشورا تور بچاو نه اینا ایسی کلچر تیسی فرهنگ تیسی قاید تسته. لیکن اگر تو نوجوانای خور تمام انرژی تمام چیزی شیر تمام وسایل قوم خورتو منی زی چیزا کسته من نختی نخاطر بچاو کنه کلانی یک گروپی قوما کسته مردمان این طرف میگه که شما کسته نماز بخوان روزه بخوان ماتم کن مرداباد زنداباد کنی پتو مطلب بوبشین بلشانی انگشتری د دستاخ کنین چمای خسرما کنین مستر کسته بس یک ریشم بیلن بس فلانی مرداباد فلانی کسته زنداباد یا علی بس این دنیا بدلی این دنیا رو بدلی نمونه یقین که دنیا رو بدلی نمونه یا که تو مردوار بوری شعر شاعری کنی یا خوش فلسفه دیسکس کنی این چیزا کسته دنیا رو بدلی نمونه. در نظر از من دنیا کسته دنیای سافت پاور قد هارد پاور است که تو باید سافت پاور از منیش استام کلان ترین چیزیش کسته اقتصادی است از بعد فرهنگی است و فرهنگ یک مذهبی سی فرهنگ است لیکن تو مذهب اگر تو صحیح استفاده بکنی امتى که طالبان استفاده میکنن که ایران درو استفاده لیکن از او قدم کلان حسی فرهنگی که شما درو پیش میگن شما هالیوود پیش شما چی میخوام میگن شما بالیوود اندیا کست پیش چی میخوام میگن شما از ساوت کوریا کست فیلم اندستریش دراما استریش تو در ایران وری ملک درامای ساوت کوریا کست ما می گبی جمون مونگ که شما گبش میزنین اما ناس کجا ما از مختارنامه که تو زیادتر کامیاب دیگه فیلم های ساوت کوریا مردم کرکتراش کسته میگن خو مطلب تو کلچر کسته درو اکسپیرینس چه زمانه یا خوراکایی که شما درو مخورین خوراکای تمامی مغربی خوراکای دیگه اکثر شکسته دمانی خودی کویتا کسته شما درو میگن مطلب تو یک یلغاری فرهنگی خسته دیگه تو یلغار فرهنگی توش تو یعنی که تو فرهنگ از خود خوره مضبوط کنن خب برای فرهنگ از خود تو چیکار نی ای واقعا شما تلاش کردین که خوراکای خور مودیفای کنین خوراکای هیلدی کن اترکتیو کن برای مردم امی خوراکم بیسیک برای زیمو کوشش کده تلاش کده نکده دیگه تلاشت نکده مو خالی نظر و نیاز نی رجان مردم طرف ازی کده نظر منه نظر خالی بریانیه آش است حلوا است شیربرنج است شربت است شیرچای است شوروا است با کل ما عمرم کد بابی همون نسل شیم کد همون نسل رکست مومنی سه چهار نسل خوراکای از مو کست منیش مودیفیکیشن دیگه کریتیویتی منی زو انکریج نمیشه چیزی نشته زبان تو تعلیمی نظام تو لباس تو طرز معاشرت از مو نرد اگر تو پیوند بدی قد اقتصاد تو پیوند بدی قد دراما قد فیلم قد میوزیک قد صحیح تاریخ قد صحیح ایژوکیشن باز تو میتونی یک فرهنگ غنی که تو داشته یک فرهنگی که واقعی اترکتیو باشه از هر لحاظ او کسته مردم رو اترکت نه هیلدی دیگه پوری دنیای تیم هنگری برای هیلدی فود و تو هیلدی فود مو دیگه دایت خو چینج نمونی دیگه بس خامخا دیگه ایسی کلچر سی فرهنگ نمای بزونه نه اقتصاد مضبوط میشه نه چیزی مضبوط میشه و خامخا دیگه از دیگه پس ممونی تو خب ما بخشش باش دوستا دیگه ما تایم شمر کسته زاینمون خالی یک ریزه مثالا کسته که بار گفتم شد دوران ای آی است مو ای آی رو چیکار کرده قچی بنی چطور مطلب لیمزی شیشته سوچ کرده که یار پس چی باید کرد امی منی اقتصاد مو چیکار میتونه امی منی فرهنگ از مو کسته چیکار میتونه
امی برای نوجوانان خمی یگو چیز درباره یگو گفتگو شده مخ درو نمیگر دیگه دنیا خدارم گیار ای آی توش تور منی مدیسن نی مدیسن دیسکوری نو دوایا که تو دیسکور منی دیفنس کسته منی دفاع کسته استفاده میشه منی سکیوریتی منی سکیوریتی کسته که مطلب تو کسته میدی نه مطلب امیر کسته تو منی بزنس کسته قدزی توش تور کاربار نی چطور طالبی نظام تو کسته برو بدرم میشه امیر توش تور منی معاشره کسته میدی منی مختلف انگلا کسته شمو شتن کټه سرمایه‌کاری درو منیش میشه لیکن منیز مون نه دیبیت میشه نه دیسکشن میشه نه واریش گفتگو است نه مریض سیریز کسته تاٹ است خب ما دوستا مسائل زیاد است ما کسته از اول یک نیم حصه ویدیو کسته رنتینگ بود که تمام گفت میکر ما چرا مقصد از ما برای چیز است مقصد از ما برای ویدیو چیز جور کده است نیم حصه دیگه که ما برای امپریالیسم بود ما یک سرسری برایشون دیفاین کردم الان که ما میتونیم یک دیپ دایو برم دیپ دایو مطلب از من تاریخ کسته مثالش بیری اثرات از او که مطلب فرهنگی اثرات چی اقتصادی اثرات چی اینی که مطلب منتالیتی ذهنیتی که امروز ما جوش ده که معاشره از ما بنده در واز نمیشه ایخ مطلب یک کالونیل سیستمی که مطلب یک 800 سال 900 سال پیش ما آدمانی مردم از او مکسته درو او قدر اذهان از مرکسته گرفته اثرات از او است که ما درو اپاهیچ کده مور که ما نمیتونی سوچ کنی مسائل از خود کسته نمیتونی خود قد دنیای از خود قدم کسته بوری این کسته برای دیپ دایو میخواست این سرسری خوب نیست لیکن باشه انشالله کسته برای فیوچر ما یک دو هفته دیگه هم کسته دروم که ما میتونم یک ویدیو جور کنم شاید 5-6 تا دیگه مگر تو خدا توفیق داد از وقت بذار پس ما مصروف میشم تا نکست 4 نیم ماه شاید 5 ماه دیگر کست بس نترم کوشش منم دقول موقفم الاش کوشنم جور کنم اگر نشد دیگه خب به هر حال دوستا ویدیو کافی دور دراز میشم بخشش باشه ما از معذرت میخوایم شما اگر گو اعتراض دارین یگو بهتر ایده دارین گو سجشن دارین گو سوال دارین کامنت دزما کسته برسنین ما کسته خوشحال میشم خلق بلن روز تیم تون روز شم خوش شام تیم تون شام خوش انجام تشکر